طلا بالای 4200 برگشته، نفت شکست خورد و شاخص‌ها رالی زدن. برگشته واقعی یا تله؟ سلام، وقتتون بخیر باشه. امروز 12 جون 2026 ساعت 7 و 6 دقیقه است و میخوایم طلا، نقره نفت، شاخص دلار، بازده 10 ساله آمریکا، شاخص‌های سهام آمریکا وی آی ایکس و اطلاعات مربوط به اونها رو کامل با هم دیگه بررسی کنیم. خب امروز بازار نسبت به دیروز متفاوت شده. دیروز راجع به پی پی آی گفتیم که طلا نزدیک 4000 تاست. راجع به پی پی آی صحبت کردیم، راجع به طلا که نزدیک 4000 تا بود و تاثیر تنگه هرمز روی نفت و اینکه شاخص‌های آمریکا تو چه وضعیت شکننده‌ای قرار دارند. راجع به همه اینا صحبت کردیم و بعد از انتشار پی پی آی و کاهش ریسکای ژئوپلیتیکی که حمله مستقیم به ایران بود، بازار یه چرخش قهرمانانه از خودش نشون داده. طلا از کفای اصلیش، کف خیلی قوی که داشته، برگشته و بالای 4200 است. نقره بهتر از طلا عمل کرده، حتی رفته سمت 67000 دلار. و اگر که من البته بتونم اینو درست بیارم، آره الان بالای 67 دلاره. نفت به خاطر کاهش اون ریسکای ژئوپلیتیکی افت کرده و شاخص ها هم یه برگشت اساسی داشتن. اما سوال اصلی امروزمون اینه: آیا برگشتا واقعی هن یا فقط یه در واقع ریلیف بونوس و یه استراحت قبل از موج بعدی نوسان به حساب میان؟ بریم سراغ یه ریویوی بکنیم که در واقع یه مروری بکنیم دیروز چیا گفتیم و چه اتفاقاتی افتاده. یادتون باشه دیروز گفتم که اگر که 4026 رو از دست نده پایین‌تر نمیره و اگر موفق بشه بیاد بالای 4100 دلار، انتظار بالاتر رفتن رو دارم براش. حتی خط روند RSI رو کشیدم، گفتم شرایطی که دارم میبینم احتمال برگشت به سمت بالا رو داره و تا 4200 دلار حتی گفتیم که یادتون باشه گفتم این گره خیلی مهمه. تا 4245 دلار انتظار دارم که بالا بیاد و اینم تاکید کردیم که اگر 4300 دلار 310 تا 330 رو پس نگیره همچنان صعودی نیست. راجب نقره همینطور، اگر تحلیل دیروز رو دیده باشید راجع به نقره گفتم که روی ناحیه حمایتی خیلی خوبیه، شرایط بهتری نسبت به طلا داره، احتمال برگشت بیشتری رو از نقره داریم میبینیم و همین اتفاق هم افتاد. راجع به نفت گفتم که اگر نتونه بالای 90 دلار بمونه برمیگرده کف جدیدی رو، حتی تا 85 84 دلار بهتون گفتم که میاد پایین. و راجع به در واقع شاخص ها و نزدک هم صحبت کردیم که خیلی مهم بود وی آی ایکس تا کجا در واقع میتونه پیش بره و چه اتفاقی میتونه بیفته. خب یه نگاهی به داده های ماکرو اگر بندازیم چه اتفاقی افتاد، یه دیروز رو مروری بکنیم. اوکی. اگر یادتون باشه ما راجع به کور پی پی آی و پی پی آی گفتیم پیش بینی ها چه هست و گفتم اگر بالاتر از پیش بینی ها بیاد ریسک بازار زیاد میشه و فدرال رزرو مجبور میشه، در واقع ریسک تورم افزایش پیدا میکنه، فدرال رزرو مجبور میشه که یه مقدار سختگیری رو بیشتر کنه. با وجود این که پی پی آی سالانه بالاتر از انتظارات 0.4% بالاتر از انتظارات اومد، بحث بیکاری هم بیشتر بود، با وجود اینها ولی به خاطر اینکه کور پی پی آی یا پی پی آی ماهانه، هسته‌ای ماهانه پایین تر از انتظارات ما اومد، 0.4% اومد، یه خورده نگرانی ها رو کم کرد و از اون طرف هم حالا ریسکای ژئوپلیتیکی کم شد. ترامپ صبح داشت میگفت میزنم در و داغونشون میکنم، بعد از اون گفت نه، گفتن دست نگه دارید، بعدم گفتن که خب نه فعلا توافق داره میشه و همه چی خیلی گل و بلبل داره اتفاق میفته. بر همین نفت اومد پایین. نفت که بیاد پایین فشار تورمی از روی انرژی برداشته میشه. همین قضیه باعث میشه که نگرانی ها بابت تورم کاهش پیدا بکنه و خود این یعنی این که میتونیم انتظار داشته باشیم که نرخ بهره پایین بیاد، میتونیم انتظار داشته باشیم که فشار از روی بازارها برداشته بشه. حالا امروز
دو تا پیام داریم که میتونن کاملا هم نسبت به همدیگه متناقض باشن. از یه طرف نفت پایین اومده و DXY هم زیر 100 و این به نفع طلا و سهام. از یه طرف دیگه تورم تولید کننده هنوز بالاست و این اجازه نمیده که کاملا هم بیخیالش باشیم. عدد تورم تولید کننده 6.5 ثبت شده که عدد بالایی به حساب میاد. خب پس هنوز این وضعیت دوگانه رو داریم. بریم سراغ چارت ها و ببینیم که امروز چه اتفاقی میفته. ما یه خط روندی رو در RSI شکسته بودیم، طبیعتا انتظار یه پول بک میره. از این طرف تا خط روندش تونسته رشد بکنه، ناحیه مقاومتی رو داره، طبیعتا ممکنه یه برگشت کوتاه رو ما ازش ببینیم. تا زمانی که بالای $4100 هست نگرانی برای نزول بیشتر رو من حداقل نمیبینم. 4100 تا 117 برای اینکه بتونه بالاتر بره نیاز هست که 4268 تا 76 رو به سمت بالا بشکنه و پس بگیره که اونطوری میتونه تا 4300 310 340 هم برسه. ولی برای اینکه صعود قوی بتونه شروع بشه باید بالای 4364 تثبیت بده. پس تا زمانی که بالای 4100 میدونیم که احتمال بالا رفتن داره و حتی ممکنه تا 4100 117 یه پول بکی بزنه و بعد بیاد خط روند رو بشکنه. برای اینکه ادامه مسیر صعودی رو داشته باشیم باید 4268 تا 72 رو پس بگیره و برای اینکه صعود قطعی و ادامه دار رو ازش ببینیم نیازه که بالای 4330 تا 364 تثبیت بده. حالا اگر این اتفاقات نیفتاد چی؟ در صورت شکست 4024 به سمت پایین تا 3900 و حتی 885 هم انتظار نزول رو داریم. من چی دارم ازش میبینم؟ به نظرم احتمال این که اون سناریوی نزولی سنگین فعال بشه یه مقدار کمه. ممکنه حتی در حد شادو پایین بیاد تا 3985 هم پایین بیاد، ولی به نظرم این که بخواد نزول سنگین داشته باشه حداقل فعلا نمیبینم، مگر اینکه باز دوباره یه چیزی بشه و دوباره ترامپ بزنه به سرش یه چیزای دیگه ای بگه. فعلا از وضعیت فروش سنگین خارج شدیم. بریم سراغ نقره. خب نقره خوب برگشت، وضعیتش هم انصافاً بهتر از طلا بود، رو ناحیه حمایتی خوبی هم بود، شرایط برگشتی داشت، واگرایی تمیزی داشت، انتظار برگشت ازش میرفت و حجمای برگشتی هم به نسبت حجمای خوبی بوده. چه اتفاقی برای نقره میفته؟ از دید من نقره هم باید یه پولبکی بزنه تا حوالی 65.69 65.70 یا حتی یه مقدار پایین‌ترش 64.66. تا زمانی که بالای 65 انتظار من این هست که خودش رو به 68 و بعد به 70 نزدیک بکنه. برای اینکه بتونه صعود بهتری داشته باشه باید بالای 69.100 تثبیت بده. پس تا زمانی که بالای 69.100 تثبیت نداده ما صعود اساسی ازش نبینیم. تثبیت داد میشه تارگت 71.32 73.84 و $76. فعلا هنوز تاییدیه‌ای براش نداریم که این ادامه دار خواهد بود یا خیر. 1 ساعت خورده دیگه کندلش بسته میشه، 1 ساعت و ربع دیگه کندل ها بسته میشه. با این شرایط ممکن اصلا شروع کنه یه مقدار رنج زدن و بعد ادامه مسیر. و اما اگر که بیاد زیر $65 من انتظار دارم 62.27 و بعد حتی $60 رو هم ببینه. اینم از این. بریم سراغ نسبت طلا به نقره که وضعیت الان به کدوم سمته؟ آیا ریسک پذیری وارد بازار شده یا خیر؟ بله، با توجه به اینکه داریم این چارت رو نزولی میبینیم یعنی ارزندگی نقره به نسبت طلا، همین یعنی این که خب یه خورده ریسک پذیری به بازار برگشته. تاییدیه نزولش چی میتونه باشه؟ یه پولبکی بزنه تا حوالی 64.5 بعد به سمت پایین دوباره بیاد تا 61.29 هم ممکنه بیاد. بنابراین
به نظر میاد که یه مقدار ریسک پذیری به بازار برگشته و نقدینگی داره به سمت فلزات حرکت میکنه. خب بریم سراغ نفت، وست تگزاس و برنت که خیلی خوب و شیک و مجلسی به سمت پایین حرکت کرد با توجه به اینکه ریسک تنش‌های ژئوپلیتیکی کم شد. این اتفاق افتاد که این حرکت رو به پایین رو ما داشتیم، اما همچنان رو ناحیه حمایتیش هست. بریم ببینیم از گذشته. خب همچنان هم میدونیم که 62.68 و 82 خیلی عذر میخوام 82.68 و 80.23 همچنان برای نفت ممکن هست. چی میتونه این وضعیت رو تغییر بده؟ باز دوباره ریسک های ژئوپلیتیکی افزایش پیدا بکنه. چه اتفاقی رو من دارم روی چارت میبینم؟ به نظر میاد که شرایطی رو داریم که کمی پایین تر بیاد، اما هنوز قدرتی برای پایین تر اومدنش وجود نداره. به نظر من ما رو ناحیه مهمی هستیم، ولی برای اینکه بتونیم به قطعیت بگیم که به سمت بالا برمیگرده، به نظرم باید حداقل یک کندل بالای 86.88 تا 87 بسته بشه. یک کندل بالای 87 اگر ببنده، اون وقت انتظار داریم که به سمت 89.23 91 و 94 دلار حرکت بکنه نفت وست تگزاس. و اما برنت، نفت برنت سطح حمایتی که داشته رو شکسته، طبیعی هم هست چون اینجا یک اوردر بلاک مخفی پایین تر هم داشته، ولی تاییدیه نزول بیشتر ازش نمیبینیم چون واگرایی رو داریم میبینیم که در راههای پایینتر ایجاد کرده، در RSI در راه پایینتر نیامده و از طرفی رو ناحیه حمایتی خوبی هم هست. اگر ناحیه رو، اگر 87 دلار رو از دست بده، 85 دلار و بعد از اون اگه به ما نشون بده قبل چارت و بعد از اون تا 82 و 80 دلار هم میتونیم انتظار داشته باشیم. اما تا زمانی که هنوز ناحیه رو از دست نداده، هنوز هم نمیتونیم بگیم که بذارید من اینجا اینا رو درستش بکنم. اوکی. خب پس تا زمانی که اون ناحیه 87 دلار از دست نرفته، ما همچنان هم این احتمال برگشت به سمت بالا رو داریم میبینیم. برای اینکه بتونه یه برگشت خوب رو ثبت بکنه، باید بالای 93 دلار حداقل کندلی رو ببنده. فعلا که نبسته، هنوز اون ریسک ها برامون وجود داره. RSIش هم هنوز خیلی بالا نیست. بریم سراغ DXY و ببینیم که چی رو برای ما بیشتر تایید میکنه. DXY نزولی رو داشته، خودش رو حتی تا حوالی 99.588 رسونده، ولی هنوزم زیر 99.5 نیامده. اوضاع خورده بهتر شده ولی هنوز تاییدیه های قوی نداریم. چی رو باید انتظار داشته باشیم امروز؟ از دید من احتمال داره که ما یه حرکتی تا 100 مجددا 99.919 تا 100 ببینیم به سمت بالا حرکت کنه و بعد ممکنه که دوباره به سمت پایین بیاد. فعلا پس ممکنه یه برگشت رو به بالایی برای DXY اتفاق بیفته. هنوز چیزی تغییر نکرده، هنوز هم تاییدیه ها همونی هست که بود. اگر 99.5 رو به سمت پایین شکست، 99.252 و 98.78 رو میتونیم انتظار داشته باشیم که اون وقت خیلی به نفع بازارها میشه، ولی در حال حاضر هنوز تاییدیه برای نزول بیشتر نداریم. بریم بازدهی 10 ساله رو هم بررسی بکنیم. خب بازدهی 10 ساله هم جای حساسیه. سطح حمایتی رو از دست نداده هنوز، ولی خب تا 4.465 الان هست، اومده پایین تا کف اون ناحیه، یه شادو هم زده. چه اتفاقی میتونه رخ بده؟ تا زمانی که همچنان زیر 4.45 نیامده که خب وضعیت همونه که بود و ممکنه که باز هم از اینجا به سمت بالا برگرده. پیش بینی من چیه؟ احتمال داره که
به صورت کاملا محدود یه حرکتی تا 4.416 نهایتا داشته باشه و برگرده بالا. فعلا چیزی که دارم میبینم با توجه به واگرایی‌های مخفی ممکنه که یه برگشت رو به بالا ازش ببینیم تا 4.513 و این یعنی این که همچنان ممکنه اصلاح توی بازارها اتفاق بیفته و بعد بخواد دوباره این شاخص اصلاح بده و بازارها بتونن رشد بکنن. فعلا احتمال اینکه یه برگشتی رو به بالا داشته باشه هست، ولی این سناریو رو داشته باشید اگر اومد زیر 4.45 که خوش به حالمون، همه بازارها میتونن که یه رشد اساسی داشته باشن. بریم سراغ S&P 500. خب یه برگشت خوبی رو ازش دیدیم. دیروزم اگه یادتون باشه راجبش صحبت کردم، گفتم به نظر من یه برگشتی رو از همین سطح داره. تا زمانی که بالای 7486 نره من صعود بیشتری رو نمیبینم. یه گپی هم داره تا 7583، ولی میگم تا زمانی که نتونه بالای 7486 تثبیت بده صعود بیشتری ممکنه براش اتفاق نیفته. بنابراین هنوز تاییدیه قوی براش نداریم، ضمن اینکه الان رو ناحیه مقاومتیه. ممکنه که از همینجا دوباره یه دور دیگه به سمت پایین و اومدن مثلا تا حوالی 7219 به ما بده. بریم سراغ نزدک که خب برگشت خوبی رو هم دیروز ازش شاهد بودیم. ناحیه حمایتی خوبی داشت، واگرایی رو برامون ایجاد کرده بود، انتظار برگشت رو داشتیم. همین اتفاق هم افتاد، ولی ناحیه مقاومتی گیر کرده. ناحیه مقاومتی رو من اگر بخوام اینجا اینو حذفش کنم میشه کجا دیگه برامون؟ اینجا. که اینجا میشه کجا؟ یعنی باید موفق بشه بیاد بالای 29804 تثبیت بدهد که ما انتظار صعود بیشتر داشته باشیم و بعد تارگتاش میشه 30132 و 3550. فعلا تارگت اولیه ما رو داده، یه گپی رو پایین داره 29396 به اضافه یه ناحیه نقدینگی 28702. فعلا نمیتونیم با قطعیت بگیم که روند ما صعودی است. به نظر من احتمال برگشت بازارها امروز به سمت پایین هست، یعنی اون هیجانات رو بخواد تخلیه بکنه هنوز احتمالش وجود داره. USC چطور؟ یا همون داو جونز برگشت خیلی خوبی رو داریم ازش میبینیم، ولی اون هم تو ناحیه مقاومتیش قرار گرفته. به نظر میاد که یه اصلاحی رو حالا شده حتی در حد 50371 بیاد پایین انجام خواهد داد. بعدش 51127 یعنی برمیگرده به سمت بالا. برای اینکه بتونه بالاتر بره 51260 رو باید به سمت بالا بشکنه. امروز من ازش این رو نمیبینم که موفق بشه این ناحیه رو به سمت بالا بشکنه. صبر میکنیم ببینیم که دقیقاً چه اتفاقی خواهد افتاد. من انتظار نزول رو بیشتر از بازارها دارم، ولی به هر حال سناریوهای مختلفش رو داشته باشیم. چه اتفاقی بیفته صعودی میشه، چه اتفاقی بیفته نزول رو خواهیم داشت. فعلا به نظر میاد که شرایط برای ادامه صعود هنوز مهیا نیست. ممکنه اصلا حتی بازار امروز صرفاً رنج بزنه، چون روز آخر هفته کاری هم هست. بنابراین نمیتونیم الان به قطع بگیم چی میشه و اما VIX رو با هم بررسی بکنیم که خب 19.43 اومده زیر 20. نقدینگی اومده سمت بازارها، ولی تاییدیه کامل هنوز نداریم. یعنی اینکه ممکنه از همین جاهایی که هست یه برگشت رو به بالایی رو ما ازش ببینیم و ممکنه که برگرده دوباره بالای 20 تا 20.81 یا حتی 22 هم بیاد بالا. این یعنی که اصلاح تو بازارها رو میتونه تایید کنه. تا زمانی که تثبیت نده زیر 19 و نیم، از نظر من تاییدیه قوی براش وجود نداره. خب پس اگر بخوایم یه جمع بندی بکنیم، طلا بالای 4200 اگر بمونه، DXY بیاد زیر 100 بمونه و بازده 10 ساله زیر 4.5 بمونه، انتظار صعود میتونیم داشته باشیم. برای اینکه طلا ادامه صعود بده باید 4268 رو پس بگیره و اگر که
4200 رو از دست بده، 4100 ناحیه بعدی برای ما خواهد بود. زیر 4100 4050 22 4000 3950 و 3900 رو داریم. و دیروز تحلیلمون اوکی بود، امیدوارم امروز هم بتونه کمکمون بکنه. سناریوهای مختلف رو با هم دیگه بررسی کردیم، شرایط مختلف بازار رو گفتیم، چیزی که من انتظار دارم رو گفتم که به نظرم میاد بازار امروز در بهترین حالت رنج و در بدبینانه ترین حالت نزول رو دوباره تجربه خواهد کرد. تاییدیه های قوی هنوز نداریم برای اینکه ادامه صعودها اتفاق بیفته، ولی فراموش نکنید اینا تحلیل و دیدگاه منه، ممکنه خطا داشته باشه، سیگنال خرید و فروش نیست و هدفمون اینه که سطوحی که نواحی مهمی هست برامون رو بررسی بکنیم، سناریوهای مختلف رو بدونیم و بدونیم که حرکت امروز آیا میتونه ادامه دار باشه یا صرفا یک استراحت قبل از ادامه نزول هست. به هر حال خوشحال میشم نظرت رو برام کامنت بکنی. کامنت شما، لایک شما بسیار اثرگذاره. اگر ویدیو براتون مفید بود حتما لایک یادت نره و امیدوارم که روز پرسودی داشته باشید.